سلام، خوش اومدید به کانال یوتیوب تعمیرات موبایل نوین تک. من همایون منجزی هستم، در خدمت شما هستم با پارت دوم تعمیر شیائومی ردمی 9A. خب نیم ساعت گذشت، چسب LCD خودش رو تقریبا گرفت. بردو جا میزنیم، سیمانتن رو جا میزنیم، در شیار خودش قرار بدید. سیمانتن رو توجه کنید که به هیچ عنوان سیمانتن رو آسیب نزنید، له نکنید، زیر در قرار نگیره که آنتن گوشیتون با مشکل روبرو نشه. فلت ها رو یکی یکی جا میزنیم. فلت باتری آخرین فلتی هست که ما جا میزنیم و از محکم بودن فلت ها سر جای خودشون و کانکتورها اطمینان حاصل میکنیم. پیچ‌ها رو با دقت یکی یکی میبندیم. لازم نیست پیچ‌ها رو خیلی بیش از اندازه صفر کنید، در یه حدی که صفر بشه زیر دستتون کافیه و دیگه بیشتر ادامه ندید. سعی کنید پیچ‌های هر موبایلی رو به خودش ببندید، به همون موبایل ببندین و پیچ‌هاشو گم نکنید. خب شیلد بالا رو بستیم، پیچ‌ها رو صفر کردیم، شیلد پایین رو هم میبندیم. توجه کنید که قبل از بستن پیچ‌ها شیلد باید کاملا سر جای خودش قرار بگیره، یعنی قرار نیست با فشار پیچ یا دست شما اینجا بره. اینو باید سر جای خودش قرار بدین جوری که فیکس بیست. اگه دیدین که یه جایش بالاست یا فاصله داره یا حالا هر چیزی، سعی نکنید با فشار پیچ و پیچ گوشتی بخواین اونو فیکس کنید، چون قطعا آسیب میزنه یا به برد یا به فرم یا به LCD. خب گوشی ما آماده است، پاور میکنیم. بله روشن میشه و منتظر میمونیم تا گوشی کاملا بالا بیاد و اونو تست کنیم. در پشت گوشی رو چفتی هست، به راحتی میتونید در پشت رو ببندید و باز کنید. یه کمی قلق داره، به مرور زمان یاد میگیرید. خب LCD مون سالمه، نور رو تست میکنیم. LCD رو چسب میزنیم تا سر جای خودش برای چندین ساعت فیکس بمونه و چسب LCD کاملا خودش رو بگیره. دقت کنید که حتما باید LCD رو چسب کنید، چون که اگه این کارو نکنید چسب LCD باد میکنه و LCD تون از فرم فاصله میگیره.
تست شارژ روی گوشی انجام میدیم و همه چیز اوکیه.